درود و عرض ادب بر شما دوستان عزیز. به سفرنامه پادکست خوش آمدین. در این قسمت به دورانی سفر میکنیم که ایران زیر سایه استبداد صغیر نفس میکشید. روزگاری که محمد علی شاه قاجار با تفرقه و نفاق میان مردم حکومت میکرد و حق مردم پایمال میشد. در این دوران مردی که از دل همان تاریکی برخاست، فرزند ایل و میان کوهستان‌های بختیاری رشد کرد، به تهران قدم گذاشت و بعد راهی اروپا شد. جهان آزاد را با چشم دید و چگونه پارلمان پاسخگویی می آورد، روزنامه ها چگونه از مردم دفاع می کنند و دانشگاه ها چگونه اندیشه را سامان می دهند. و از صمیم قلب آرزو می کرد که روزی ایران از زیر استبداد رها بشه و بتواند به یک آزادی واقعی و عدالت اجتماعی دست یابد، جایی که قانون پناه همه باشد، رأی مردم میزان قدرت است و کرامت انسان خط قرمز حکومت. قهرمان امشب ما سردار اسعد بختیاری، مردی که به همراه یاران خود به سمت پایتخت حرکت کردند و با فتح تهران بیشترین تأثیر را در از بین بردن دوران استبداد صغیر پایان دادند. چهره‌ای روشن فکر، وطن دوست، آزادی خواه و به چندین زبان مسلط بود. به تاریخ، فرهنگ، علم و هنر دلبستگی عمیقی داشت و باور داشت قانون امانت مردم است و بدون آموزش آزادی پایدار نمیماند. پس با من همراه باشید که از زبان خود سردار بشنویم که آرزوها چگونه به عمل تبدیل می شوند و به جوانان امروز چی می گوید. سفر ما همین الان آغاز می شود. کوه الوند و زرد خرز مارن، ستین محکم ایل و توارن، همه دونن دماوند و دناک و جره افزا و بشون سردیارن، و شیر قاری و برزن توارم، من تاریخ ایرون سردیارم، نتارم قاریایی و اتابک، ز ایلامی و کاسی ریش دارم، ز ایلامی و کاسی ریش دارم. سردار اسعد بختیاری، از پذیرش دعوت ما و حضور شما در این برنامه صمیمانه سپاسگزارم. برای شروع لطفاً خودتان را معرفی کنید. من علی قلی خان بختیاری، مشهور به سردار اسعد هستم. در سال 1236 هجری شمسی در جونقان چهارمحال و بختیاری به دنیا آمدم. در کودکی به فراگیری فارسی و عربی پرداختم و از همان سالها در فضای ایل رشد کردم. در سالهای جوانی به آموختن علوم جدید و زبانهای فرنگی از جمله فرانسه روی آوردم. فرماندهی سواران ایل بختیاری را بر عهده داشتم و در ساماندهی نیروها و تدارکات نقشی مستقیم ایفا می کردم. از خانواده شما و ایل بختیاری هم بگویید. پدرم حسین قلی خان ایل خانی بود. با یک پارچه کردن طوایف بختیاری ایل خان بزرگ بختیاری شد. برادرانم از جمله نجفلی خان سمسام السلطنه در اداره ایل نقش داشتند و بیبی مریم بختیاری خواهرم در روزگار مشروطه از کنشگران نامدار بود. اداره ایل فقط به جنگاوری خلاصه نمی‌شد. تقسیم مسئولیت میان خوانین، تأمین امنیت راه‌های کوچ و کاروان‌ها، پاسداری از گذرگاه‌ها و پل‌ها، رفع ناامنی در حدود ایل، آشتی دادن تیره‌ها و تنظیم مالیات و مناسبات با دولت مرکزی از وظایف ما بود.
ناصرالدین شاه قاجار از اتحاد و همبستگی ما و بزرگ شدن قدرت ایل نگران بود. مرا و برادرم اسفندیار خان را به همراه پدر به اصفهان احضار کردند. در دارالحکومه ظل السلطان پدرم را از ما جدا کردند و همان شب با قهوه زهرآلود از میان برداشتند و ما را به سیاهچال انداختند. حدود 1 سال بعد با میانجیگری میرزا علی اصغرخان اتابک از بند رها شدم و سپس به درخواست اتابک به همراه اسفندیار خان به تهران احضار شدیم. با توجه به آنچه فرمودید، پس از رهایی و به دعوت میرزا علی اصغرخان اتابک در سال 1267 راهی تهران شدید. در تهران چه گذشت؟ هدف رسمی روشن کردن تکلیف اداره ایل، تعهد درباره امنیت راهها و نظم نیروها و تنظیم مناسبات با دولت بود. اما در عمل حضور ما در پایتخت حکم گروگان داشت تا ایل به طغیان بر نخیزد. در تهران نزد اتابک معرفی شدم. به خدمت ناصرالدین شاه درآمدم. درجه سرتیپ اول گرفتم و فرماندهی 100 سوار بختیاری به من سپرده شد. در این اقامت با رجال سیاسی، برخی محافل مطبوعاتی و انجمنها آشنا شدم و از نزدیک با کار سفارتخانه‌ها و گفتگوهای سیاسی در پایتخت روبرو گشتم. با آغاز دوره مظفرالدین شاه در سال 1275 از تهران مرخص شدم و به ایل بازگشتم. در نواحی بختیاری مستقر شدم و کار سامان نیروها، امنیت راهها و امور ایل را پی گرفتم. پس از بازگشت به ایل عازم سفرهای خارجی شدید. از مسیرتان و دیدارهایتون برایمان بگویید. پس از بازگشت به ایل در سال 1279 راهی سفر شدم. نخست به هندوستان رفتم، سپس مدتی کوتاه در مصر ماندم و از آنجا به مکه رفتم. بعد راهی پاریس شدم و در سالهای 1279 تا 1281 در چند پایتخت اروپایی اقامت داشتم. هدفم شناخت نزدیک قانون، پارلمان و مطبوعات و نیز تقویت زبان فرانسه بود. در این مدت با ایرانیان مقیم خارج چند محفل فکری و برخی سفارتخانه‌ها نشست و برخاست داشتم و از تجربه‌های اداری و سیاسی روزگار آموختم. بعدها هم به ترجمه آثار فرانسوی و نگارش تاریخ بختیاری پرداختم. در سال 1281 بار دیگر به تهران بازگشتم و 1 سال در پایتخت ماندم. سپس با درگذشت برادرم اسفندیار خان به منطقه بختیاری رفتم. در این هنگام درگیری میان شاخه‌های ایل بالا گرفته بود و موفق شدم صلح و آشتی برقرار نمایم و در سال 1283 به پیشنهاد عین‌الدوله از سوی مظفرالدین شاه لقب سردار اسعد گرفتم و مأمور نظم لرستان شدم. همان زمان همکاریم با مجمع‌های آزادیخواه آغاز شد و پیوند من با روشنفکران و جوانان آزادیخواه گسترده تر شد. در سال 1285 با گشایش مجلس اول برای معالجه چشم عازم اروپا شدم و در پاریس اقامت گزیدم. آنجا به مطالعه و ترجمه آثار فرانسه، انگلیسی پرداختم و از نزدیک سازوکار پارلمان، مطبوعات و دانشگاه‌ها را دیدم. رفت و آمد ایرانیان مهاجر، فعالان سیاسی و برخی سفارتخانه‌ها، به ویژه دیدارها با رجال و دیپلمات‌ها، افق نگاهم را روشن‌تر کرد. با آغاز سلطنت محمد علی شاه قاجار چه رخ داد؟
سرنوشت مجلس و قانون چه شد و شما در آن مقطع کجا بودید و چه کردید؟ با آغاز سلطنت محمد علی شاه، فشارها بر مجلس و مطبوعات شدت گرفت. در 2 تیر 1287 به فرمان شاه و با بریگاد قزاق تحت امر کل لیاخوف روس، مجلس به توپ بسته شد و استبداد صغیر آغاز گردید. در پی آن نمایندگان و آزادیخواهان بسیاری بازداشت و چند تن اعدام شدند و دخالت روس‌ها فضای کشور را هرچه تنگ‌تر کرد. در پاریس خانه‌ام محل رفت آمد مخالفان محمد علی شاه بود و من اخبار ایران و مباحث مشروطه را پی می گرفتم و وقتی که مجلس شورای ملی به توپ بسته شد در اروپا بودم. پس از آن با مشروطه خواهان مقیم اروپا بیشتر نشست و برخاست کردم. به لندن رفتم و با برخی دیپلمات‌ها و ایرانیان آزادمنش درباره بازگرداندن قانون رایزنی کردم. این دوره پیوند من با جوانان آزادیخواه را محکم‌تر ساخت و مرا برای بازگشت و اقدام آماده کرد. وقتی در اروپا بودید و خبر به توپ بستن مجلس رسید، تصمیم شما چی بود؟ وقتی در اروپا بودم و خبر به توپ بستن مجلس رسید، دیگر تردیدی نداشتم. باید از گفتگو به سازماندهی عمل برسیم. همانجا با ایرانیان آزادیخواه چند تن از رجال و نیز برخی سفارتخانه ها رایزنی کردم تا راه بازگشت و اقدام روشن شود. در سال 1288 به ایران برگشتم و به اصفهان رفتم. با خوانین و نیروهای بختیاری نشست گذاشتیم، راه‌ها و تدارکات را سامان دادیم و برای حرکت از جنوب آماده شدیم. نقشه راه روشن بود. از اصفهان به سوی پایتخت برویم و همزمان با جبهه شمال هماهنگ بمانیم. در میانه راه با قوای دولتی روبرو شدیم، اما با مانور و پرهیز از خونریزی بیهوده مسیر را گشودیم و در نزدیکی‌های تهران با نیروهای سپهدار تنکابنی و یپرمخان پیوند خوردیم. از آن پس پیام رسانی، تقسیم محورها و زمانبندی پیشروی میان ما و یاران شمالی به صورت منظم پیش رفت. در اواخر تیر 1288 نیروهای روس و نیروهای دولتی سلاحشون زمین گذاشتن و تسلیم شدند و پایتخت فتح شد و شاه به سفارت روس پناه برد. این پایان استبداد صغیر و آغاز بازگرداندن قانون بود. در این اقدام برای فتح تهران ائتلاف چگونه ساخته شد و همراهان شما چه کسانی بودند؟ ما هرگز تنها نبودیم. کلید کار اتحاد بود. در اصفهان با سران عرب و قشقایی سوگند و پیمان بستیم تا برای بازگرداندن قانون هم قدم شویم. در مسیر حرکت طوایف و شهرها یکی یکی به ما پیوستند. بازار و انجمنها پشتیبان تدارک، پیام رسانی و تأمین شدند و ما با پرهیز از خونریزی بیهوده پیش رفتیم. از شمال نیروهای گیلان به رهبری سپهدار تنکابنی و با همراهی یپرمخان همزمان به سوی پایتخت آمدند و زمانبندی و محورهای پیشروی را با ما هماهنگ کردند. در تبریز ایستادگی ستارخان شعله مقاومت را زنده نگه داشت و فشار را از دیگر جبهه‌ها برداشت. فتح تهران ثمره ائتلاف و اتحاد بود. یک صدا برای قانون روبروی استبداد. بی همبستگی ملی پیروزی ممکن نبود. از این گفتگوی ارزشمند صمیمانه سپاسگزارم. در پایان به جوانان امروز پیامی را که دوست دارید به یادگار بماند بفرمایید.
دنیا درس‌های بزرگی دارد و من شیفته نظم و پیشرفتی هستم که در بیرون دیدم. اما ریشه من اینجاست. به فرهنگ و زبانم، به ایل، بختیاری و به وطنم خیلی افتخار می کنم. پیشرفت اگر ریشه نداشته باشد، پایدار نمی ماند. جوانان امروز، من از جوانی دلبسته آزادی، قانون و مردم سالاری بودم. بخشی از این یقین از سالهایی می آید که دور از ایران بودم. آنجا با چشم دیدم که قانون چگونه از مردم پاسداری می کند و پارلمان چگونه قدرت را پاسخگو می سازد. یاد گرفتن از دیگران نه تنها ناپسند نیست، بلکه مایه رشد ماست. اگر کسی در راه آزادی و اداره درست جلوتر است، از او بیاموزیم. اما آموختن از جهان یعنی افزودن بر ریشه های خود، نه بریدن از فرهنگمان. هویت، زبان، تاریخ و فرهنگتان را نگه دارید و در عین حال افق نگاهتان را جهانی کنید. به یاد داشته باشید، قانون مشروطه در زمان خودش گامی به پیش و نگاهی به آینده بود. امروز نیز باید از همان درس‌ها بیاموزیم تا قانون و حتی قانون اساسی رو به آینده بسازیم. قانونی که ما را به گذشته زنجیر نکند، بلکه حقوق شهروند، آزادی بیان، تفکیک قوا، گردش قدرت و امکان حسابکشی از خطاکاران را تضمین کند. و از همه مهمتر، اتحاد. با اتحاد هیچ قدرتی بر شما چیره نمی شود. قدرت امانت مردم است. نباید در دست شخص نادرست بماند. باید با رأی آزاد به امانت سپرده شود و با قانون محدود گردد. مردمی که متحد، آگاه و سازمان یافته باشند، می توانند مسئول را پاسخگو و خطاکار را قابل مؤاخذه کنند. پس راه روشن است. بیاموزید، متحد شوید، قانون بخواهید و قانون بسازید. آزادی را با دانش و کار مدنی پاس بدارید تا ایران فردا از امروز آزادتر، عادلانه‌تر و شکوهمندتر باشد. در پایان شایسته است از خدمات سردار اسعد بختیاری یاد کنیم. او اهل کتاب و مطالعه بود. کتابهای زیادی داشت و چند اثر را ترجمه کرد و در تدوین و انتشار تاریخ بختیاری نقش آفرید. وقتی بینایش ضعیف شد، بیشتر به اهل قلم کمک کرد. خرج نوشتن و چاپ را میداد و کنار نویسندگان و فرهنگیان می ایستاد. در کارهای فرهنگی و اجتماعی فعال بود. مدرسه های نو به سبک اروپایی در بختیاری از جمله در شهر کرد و جونقان برپا کرد. مدرسه های کودکان ایرانی را زیاد کرد و جوانان با استعداد را با هزینه خود برای تحصیل در خارج فرستاد و به کشور خدمت کردند. برای پیشرفت ایل بختیاری تلاش کرد. نفاق را میان طایفه های بختیاری کم کرد و میان خانها صلح برقرار نمود. فاتح تهران علی قلی خان بختیاری ملقب به سردار اسعد بختیاری در اول آبان سال 1296 در تهران درگذشت. در تخت فولاد اصفهان به خاک سپرده شد. بسیاری از رجال سیاسی، مورخان و اهل فرهنگ از او بنیکی یاد کردند و گاهی او را پدر دموکراسی مدرن ایران خواندند. یادش گرامی. ممنونم که تا اینجا با من همراه بودین. اگر این قسمت را دوست داشتید لایک کنید و لطفاً کانال را دنبال کنید. زنگوله را بزنید و این ویدیو با دوستان شما به اشتراک بذارین. توی کامنت ها هم بگید سفر بعدی به دیدار کی بریم. خرد یار و نگهدارتون و تا سفر دیگر بدرود.
سردار اسدم افته و سرشون مخانه زندم و آمم تقی خون گه بی مریم و بی بی قدم خیر علی مردونم و لحراس دورون مسردار اسدم افته و سرشون مخانه زندم و آمم تقی خون گه بی مریم و بی بی قدم خیر علی مردونم و لحراس دورون به تهرون و به ایلام و به عباس به اصفهان و بوشهر و به شیراز به هر جایی روم نروان همه کچی رو گب بغلسی میکنن باز ز بیرمت گرده تال و رسول یا هنگ و یل شیران به میدون زلی راوی و لکتا بختیاری کره لرجون دسی خاک ایرون کره لرجون دسی خاک ایرون کره لرجون دسی خاک ایرون